ممکنه براتون پیش اومده باشه که وسط یه مهمونی پر سر و صدا ایستادید، اما فرکانس صداها، خنده ها و حتی حرفای بقیه برامون مثل یه نویز آزاردهنده میشه. انگار یهو از خواب بیدار شدی و میبینی همه دارن نقش بازی میکنن، ولی تو دیگه نمیتونی بازیگر اون تئاتر باشی. این همون نقطه‌ایه که مسیرت از بقیه جدا میشه و ترجیح میدی کلاه رو بکشی روی سرت و قدم زنون از شلوغی فاصله بگیری. بیداری روحی یا فکری یه جورایی آدم رو غریبه میکنه، غریبه‌ای که دنبال تنهایی نیست بلکه دنبال خود واقعیش میگرده. به کانال آلفای درون خوش اومدی. اول از همه باید بگیم که وقتی یه نفر به یه سطح جدید از آگاهی یا به اصطلاح بیداری میرسه، انگار عینک جدیدی روی چشمش میذاره. چیزهایی که قبلاً براش خیلی مهم و حیاتی بودن یهو ارزش خودشونو از دست میدن. مثلا کلکلای روزمره، غیبت کردن پشت سر این اون، یا دویدن بی امان دنبال مادیات و پوز دادنهای توخالی. اینا دیگه براش جذابیتی نداره. این آدم وقتی وارد جمعی میشه و میبینه حرفا هنوز حول محور همون مسائل سطحی میچرخه، احساس خفگی میکنه و ترجیح میده آروم و بی صدا صندلیش رو بکشه عقب و از اون فضا دور بشه تا بتونه نفس بکشه. موضوع بعدی اینه که انرژی آدم‌های بیدار شده به شدت حساس و لطیف میشه. اونا مثل یه رادار قوی عمل میکنن و کوچکترین ارتعاشات منفی، حسادت‌ها، درویی‌ها و انرژی‌های سنگین رو تو هوا حس میکنن. وقتی توی یه جمع شلوغ قرار میگیرن که هر کسی داره با نقابش زندگی میکنه، این تضاد انرژی بد جوری کلافشون میکنه. اونا انرژی بقیه رو به شدت به خودشون جذب میکنن و بعد از چند ساعت بودن در جمع احساس تخلیه انرژی و خستگی مفرط دارن. پس این فاصله گرفتن یه جور مکانیسم دفاعی غریزی برای حفظ سلامت روان و آرامش درونی خودشونه. یکی از دردهای قشنگ بیداری اینه که تو دیگه نمیتونی فیلم بازی کنی و ادای کسی رو در بیاری که نیستی. آدم‌های معمولی خیلی وقتا برای پذیرفته شدن در جمع هم رنگ جماعت میشن و کارهایی رو میکنن که دوست ندارن. اما فرد بیدار شده با خودش به یه صلح و صداقت درونی رسیده. اون ترجیح میده تنها تو اتاقش بشینه تا اینکه توی یه اکیپ شلوغ باشه ولی مجبور بشه واسه خوشایند بقیه حرفای فیک بزنه یا به شوخی‌های بیمزه بخنده. این اصالت باعث میشه که دایره ارتباطاتش به شدت کوچیک و محدود بشه. وقتی بیدار میشی، اولویت‌های زندگی 180 درجه تغییر میکنه و این تغییر خیلی‌ها رو ازت دور میکنه. حالا دیگه ترجیح میدی وقتت رو بذاری برای شناخت خودت، مدیتیشن، خوندن کتاب‌های عمیق یا اصلاً زل زدن به آسمون و غرق شدن تو سکوت. این کارها از نظر جامعه و آدم‌های عادی که همش در حال دویدن و سر و صدا کردن هستن عجیب و حتی نشونه افسردگیه. اما برای تو این تنهایی عین زندگی و پویاییه. این تفاوت در نحوه گذروندن زمان خود به خود یه دیوار نامرئی بین تو و جامعه ایجاد میکنه. آدم‌های بیدار شده معمولاً دنبال رابطه‌های عمیق و روح به روح میگردن و دیگه با رابطه‌های سطحی و گذری ارضا نمیشن. اونا دلشون میخواد با کسی حرف بزنن که بشه باهاش درباره رازهای کهکشان، فلسفه زندگی، دردهای عمیق بشری و رشد فردی صحبت کرد. وقتی میبینن پیدا کردن چنین هم صحبتی تو جمع‌های عمومی مثل پیدا کردن سوزن تو انبار کاهه، ترجیح میدن سکوت کنن. اونا از حرفای خال زنکی و بحث‌های تکراری سیاسی و اقتصادی خسته شدن و چون خریدار حرفای عمیقشون رو پیدا نمی‌کنن، به غار تنهایی خودشون پناه میبرن. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو حس کردی که بعضی از این نشونه‌ها رو خودت تجربه کردی، همین الان تو بخش کامنت ها فقط بنویس من بیدارم. واقعا کنجکاوم بدونم چند نفر از بین ما این مسیر متفاوت رو تجربه میکنن. یه نکته ظریف دیگه وجود داره و اونم اینه که روند بیداری روحی معمولاً با درد و رنج و چالش‌های درونی شدیدی همراهه. این آدما
دارن درون خودشون با سایه‌های تاریک وجودشون، ترس‌ها و باورهای غلط قدیمی مبارزه میکنن تا بتونن خودشونو بازسازی کنن. این جراحی روحی نیاز به یک محیط استریل، آروم و بی صدا داره. توی شلوغی جمع و لابلای قضاوت‌ها و نظرات بقیه نمیشه این جراحی سخت رو پیش برد. اونا خودشون رو قرنطینه میکنن تا بتونن زخم‌هاشون رو التیام ببخشن و با قدرت بیشتری به زندگی برگردن. باید قبول کنیم که جامعه خیلی وقتا با کسایی که متفاوت فکر میکنن مهربون نیست. وقتی یه فرد بیدار شده شروع میکنه به زیر سوال بردن سنت‌های غلط، باورهای موروثی و سبک زندگی مصرف گرایانه، بقیه احساس خطر میکنن. جمع شروع میکنه به گارد گرفتن، مسخره کردن یا برچسب زدن به این فرد که تو خودتو گرفتی یا عجیب و غریب شدی. فرد بیدار شده وقتی میبینه تلاشش برای بیدار کردن بقیه فقط باعث تنش و جدال میشه، متوجه میشه که هر کسی باید خودش مسیرش رو پیدا کنه و با احترام از اون جمع‌ها فاصله میگیره. گاهی وقتا این فاصله گرفتن اصلاً از روی تنفر یا غرور نیست، بلکه برعکس، از روی عشق و درک عمیقه. آدم بیدار شده میفهمه که هر کسی در یک مرحله خاص از تکامل روحی خودش قرار داره و نباید به زور کسی رو تغییر داد. اون به سبک زندگی و انتخاب‌های بقیه احترام میذاره، اما چون میدونه فرکانسش با اونا یکی نیست، ترجیح میده جاشون رو تعیین نکنه. اون میره کنار تا بقیه همون طوری که دوست دارن و خوشحالن زندگی کنن، بدون اینکه حضور متفکر یا ساکت اون فضای شاد و معمولی اونا رو خراب کنه. توی مسیر بیداری ارزش وقت و تمرکز برای آدم خیلی بیشتر از قبل میشه. تو متوجه میشی که انرژی و زمان چقدر محدود و ارزشمنده و نباید اون رو توی مهمونی‌های طولانی بی هدف یا کافه گردی‌ها صرفاً برای پر کردن وقت هدر بدی. فرد بیدار شده ترجیح میده این سرمایه گرانبها رو روی ارتقای روح خودش، خلق یه اثری هنری یا کمک واقعی به یک نیازمند سرمایه گذاری کنه. پس دوری از جمع یه جور مدیریت هوشمندانه منابع درونیه تا بتونه بهترین نسخه از خودش رو به جهان ارائه بده. یه فاکتور مهم دیگه از بین رفتن نیاز به تأیید بقیه در این افراده. بیشتر آدما به این خاطر توی جمع‌ها حل میشن و ارزش‌های جمع رو میپذیرن چون میخوان دوست داشته بشن و تایید بشن. اما آدم بیدار شده تاییدش رو از درون خودش و از اتصالش به منبع هستی میگیره. وقتی تو دیگه نیازی نداشته باشی که بقیه بهت بگن آفرین چقدر تو خوبی، انگیزت برای حضور در جمع‌های فیک به شدت افت میکنه و راحتی تنهایی رو به باج دادن عاطفی به بقیه ترجیح میدی. سکوت برای یک فرد بیدار شده یه زبان زنده و پویاست، نه نشانه تنهایی یا افسردگی. اونا توی سکوت چیزهایی رو میشنون که توی شلوغی جمع گم میشن، مثل صدای طبیعت، صدای قلب خودشون و الهامات درونی. وقتی جامعه مدام در حال تولید صدا و جلب توجه، فرد بیدار شده برای اینکه این کانال ارتباطی با شهود خودش رو از دست نده، آگاهانه از این هیاهو دوری میکنه. غار تنهایی اونا محراب عبادت و تفکرشونه و ترک کردن این محراب براشون به شدت سخت و سنگینه. باید به اینم اشاره کنیم که وقتی آگاهی بالا میره، حس همدردی و شفقت نسبت به جهان هم عمیق‌تر میشه. فرد بیدار شده وقتی رنج‌های دنیا، بی‌عدالتی‌ها و دردهای بقیه رو میبینه، غصه‌دار میشه. حضور تو جمع‌هایی که آدما بیخیال از کنار این رنج‌ها رد میشن و فقط به فکر منافع خودشون هستن براش دردناکه. اون نیاز داره مدتی از این بی‌تفاوتی‌ها دور باشه تا بتونه با خودش خلوت کنه و راههایی برای مرهم شدن روی زخمای دنیا پیدا کنه، نه اینکه با غرق شدن تو روزمرگی خودش هم بی‌تفاوت بشه. بسیاری از این افراد دچار یه جور غربت کیهانی میشن. انگار احساس میکنن خونه اصلیشون جای دیگه‌ایه و این زمین
با این قوانین و هنجارها براشون موقتی و غریب است. اونا پیوندهای مادی و زمینیشون سست میشه و بیشتر به ابعاد معنوی و ماورایی متصل میشن. این حس غریبگی باعث میشه که اکیپ‌های دوستانه قدیمی یا حتی جمع‌های خانوادگی دیگه نتونن اون حس امنیت و تعلق خاطر رو بهشون بدن. در نتیجه اونا ترجیح میدن تو انزوای خود بگردن تا اون وطن حقیقی رو درون خودشون کشف کنن. یادمون نره که این گوشه نشینی لزوماً دائمی نیست و یک بخش از یک چرخه بزرگتره. فرد بیدار شده مثل کرم ابریشمیه که میره تو پیله تا تبدیل به پروانه بشه. این دوران انزوا و دوری از جمع دوران رشد بالهاست. اون نیاز داره که مدتی پنهان باشه، تغذیه بشه و تغییر شکل بده. مطمئناً بعد از اینکه این فرایند کامل شد، اون با یه عشق خالص‌تر با توانایی بیشتری برای خدمت به بشریت به آغوش جامعه برمیگرده. اما این بار نه به عنوان یه پیرو، بلکه به عنوان یه منبع نور. در نهایت دوری از جمع برای این آدم‌ها یه انتخاب هوشمندانه و از سر آگاهیه، نه یه بیماری روحی یا فرار از مسئولیت. اونا فهمیدن که برای پیدا کردن گوهرهای ناب درون باید به اعماق اقیانوس رفت، جایی که هیچ قایق و شناگری حضور نداره و فقط سکوت مطلقه. پس اگر دور و برت کسی رو داری که یهو کم پیدا شده و ترجیح میده تنها باشه، به فضاش احترام بذار. اون آدم نمرده و غرق در افسردگی نشده. اون فقط داره یاد میگیره چطوری بدون نیاز به چراغ‌های شهر در تاریکی شب با نور خودش راهو پیدا کنه. خب دوست من، اگه از این ویدیو لذت بردی و دوست داری درباره بیداری ذهن، خودشناسی، آگاهی و رازهای پنهان زندگی بیشتر بدونی، حتما کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو فعال کن تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. توی کامنت ها برام بنویس تنهایی انتخابه یا یه اجبار. دوست دارم دیدگاهت رو بخونم و درباره‌اش صحبت کنیم.